سلام بر شما، به خبر شش خوش آمدید. امروز یک شنبه برابر است با سوم میزان سال 1401. در آغاز سرخط خبرها: حذف افغانستان از فهرست سخنرانان در مجمع عمومی سازمان ملل. سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل میگوید که افغانستان و میانمار در این سازمان سخنرانی نخواهند کرد. آقای فایق غالبا که توسط مانورهای دیپلماتیک وادار شدند که از سخنرانی انصراف کنند. امارت اسلامی من از یک نماینده واقعی مردم افغانستان باید در سازمان ملل متحد جایگاه خود را داشته باشد. نمونه سازی خانه منصوب به امانت زواهری در مرکز CIE در آمریکا، اما اینجا در کابل امارت اسلامی میگوید بررسی هایشان درباره ادعای کشته شدن رهبر شبکه القاعده نهایی نشده است. این نمونه سازی ها و این به اصطلاح مدل سازی ها و به عبارت دیگر در حقیقت اقداماتی است که میخواهند سطح بازی های استخباراتی را به جذاب تر کنند. پایان مأموریت فنی قطر در میدان هوایی کابل. تاوری کابل فلج بود. با کمک تکنیکاران و انجینران افغانی جمع تیم قطری با مشوره هم سیستم مخابراتی در ظرف 3 روز دوباره احیا شد. خریداری 80,000 تن گندم اوکراین به افغانستان. اینجا باشندگان پایتخت میگویند به دلیل نبود کار نیاز به کمک دارند. و 41 تن کشته در اعتراض های ایران. من سبقه سپهر هستم و مشروع خبرهای ساعت 6 خوش آمدید. سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل میگوید که افغانستان و میانمار در 77مین نشست مجمع عمومی این سازمان سخنرانی نخواهند کرد. از سوی هم امارت اسلامی میگوید که افغانستان در سازمان ملل متحد هیچ نماینده ندارد. در همین حال وزیر خارجه چین در مجمع عمومی سازمان ملل متحد میگوید که اولویت کشورش در افغانستان مبارزه با هراس افغانی و تلاش برای ثبات در این کشور است. فرشاد داریوش گزارش می‌دهد. در پنجمین روز نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد، وزیر خارجه چین می‌گوید که کشورش مبارزه با هراس افغانی را در افغانستان در اولویت قرار خواهد داد. افغانستان در حال گذار از یک حالت نابسامان به منظم شدن است. راه درست ایجاد یک ساختار فراگیر سیاسی که سازگار با پالیسی های متعادل باشد است. هدف باید اثرگیری رشد اقتصادی و بهبود زندگی مردم با در نظر داشت اولویت مبارزه در برابر تروریسم باشد. از سوی هم نصیر احمد فایق سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد در صفحه تویترش نوشته است که در مجمع عمومی سازمان ملل متحد سخنرانی نخواهد کرد. اما قرار است این جانب در جلسه شورای امنیت که به تاریخ 27 سپتامبر در مورد اوضاع افغانستان دایر می شود و محور آن بحث روی وضعیت افغانستان است اشتراک و سخنرانی کنم. آقای فایق غالبا که توسط مانورهای دیپلماتیک وادار شده که از سخنرانی انصراف کنه، فعلا چوکی افغانستان در ملل متحد در خطر است. آقای فایق شاید آخرین پریدار از این چوکی باشه. اشرف حیدری سفیر افغانستان در سریلانکا در توییت گفته است که سرپرست نمایندگی افغانستان در سازمان ملل رنج‌های شهروندان کشور را نادیده گرفته است. یکی تصمیم گرفته آقای فایق که در مجمع ملل متحد در مورد افغانستان صحبت نکنه در اصل یک جفای بزرگی است. اما معاون سخنگوی امارت اسلامی درباره کرسی افغانستان در سازمان ملل متحد چنین دیدگاه دارد. امارت اسلامی من از یک نماینده واقعی مردم افغانستان باید در سازمان ملل متحد جایگاه خود را داشته باشد و از این مجرا با کشورهای جهان و جامعه بین‌المللی در تماس باشد. پیش از این امارت اسلامی در 20 ماه سپتامبر سال 2021 میلادی با ارسال نامه سهیل شاهین رئیس دفتر سیاسی امارت اسلامی را در دوحه همچون نماینده افغانستان به سازمان ملل متحد معرفی کرد. اما این خواست امارت اسلامی از سوی مسئول کمیته سازمان ملل متحد برای پذیرش نمایندگان رسمی کشورها به تعویق افتاد.
سازمان استخبارات آمریکا یا CIA مدل مخفیگاه منصوب به ایمن الظواهری رهبر شبکه القاعده را در موزیم این نهاد به نمایش گذاشت. بر بنیاد گزارش اسوشیتد پرس، مدل خانه ایمن الظواهری پیش از کشته شدن او از سوی ماموران CIA به جو بایدن رئیس جمهور آمریکا نشان داده شده است. امارت اسلامی میگوید که تا اکنون بررسی هایشان درباره ادعای کشته شدن رهبر شبکه القاعده در کابل نهایی نشده است. به نفشه بینش گزارش می‌دهد. سازمان اطلاعات مرکزی ایالات متحده آمریکا یا CIA در موزیم این نهاد که به تازگی بازسازی شده است، مدل خانه منصوب به ایمن الظواهری رهبر شبکه القاعده را در این سازمان به نمایش گذاشته است. بر بنیاد گزارش اسوشیتد پرس، این تصویرها مدل خانه ای را در یک جعبه با دیوارهای سفید که تقریباً 5 منزل و 3 بالکن دارد نشان می دهد. این نمونه سازی ها و این به اصطلاح مدل سازی ها به عبارت دیگر در حقیقت اقداماتی است که می خواهند سطح بازی های استخباراتی را به جذاب تر کنند. این نخستین بار است که امریکا این تصویرها را که همچون سند می پندارد از محل سکونت الظواهری در کابل نمونه سازی کرده است. CIA یا سازمان اطلاعات مرکزی تنها به خبرنگاران و برخی از مهمانان ویژه این سازمان اجازه بازدید از این موزیم را داده است. پیش از این وزارت خارجه روسیه با انتقاد از ایالات متحده آمریکا گفته است که واشنگتن درباره کشته شدن رهبر شبکه القاعده در حمله هواپیمای بی سرنشین آمریکایی در کابل هیچ سند ارائه نکرده است. اما معاون سخنگوی امارت اسلامی میگوید که این مسئله تا کنون در حد یک ادعا است. در مورد این حادثه ای که اتفاق افتاده، امارت اسلامی در وقت زمان خود یک اعلامیه وضاحتی را پخش کرد و تا هنوز ما با مو اعلامیه اکتفا میکنیم. هر زمانی که یک چیزی پیده شد، ما اگر لازم دیده شد برسانه ها سری خواهد شد، سخته خواهد شد. نزدیک به 2 ماه پیش رئیس جمهور آمریکا در یک سخنرانی خبر کشته شدن ایمن الظواهری در حمله هوایی هواپیمای بی سرنشین آمریکا را در کابل اعلام کرد. اما تا کنون در این باره هیچ ویدیویی را که نشان دهنده سکونت الظواهری در کابل باشد ارائه نکرده است. وزارت اطلاعات و فرهنگ میگوید که کمیسیون رسیدگی به تخطی های رسانه‌ای فردا کار عملیش را آغاز خواهد کرد. معین نشرات این وزارت می افزاید که در نشست فردا درباره شیوه کار کمیسیون و رسیدگی به چالش های خبرنگاران گفتگو خواهد شد. وحیده حسن جزئیات می دهد. معین نشرات وزارت اطلاعات و فرهنگ می گوید که روز 4 ماه میزان نشست دوم کمیسیون رسیدگی به تخطی های رسانه‌ای برگزار خواهد شد و این کمیسیون عملا کارش را آغاز خواهد کرد. در دید پر چه کاری نور اغیزمن سی و راو غشتل سی و دویستون سی و مشکلات و آوریدل سی دویم جلسه انشالله که دون که ده نخبل عملی کار به شروع کهی. شمار از خبرنگاران میگویند که در هنگام پوشش رویدادها در افغانستان با چالش های زیاد در کار رسانه‌ای روبرو هستند. متاسفانه این کمیسیون تا به حال را هیچ برنامه رسمی را با خبرنگاران نداشته و خبرنگارایی که امروز هنوز با مشکلات فراوان روبرو هست. از سوی مسئولین امنیتی با چالش های مواجه میشن یا هم ورود خانم‌ها در مرجع ها و در بعضی ساحات باعث ازی هستن که مانع میشن. همزمان با این شمار از نهادهای پشتیبان رسانه ها از این کمیسیون خواستهایی دارند. ما از امارت اسلامی میخواهیم که در قسمت تنفیذ قانون رسانه‌های همگانی طی مکاتب رسمی به ادارات محلی در سطح کشور و همچنان به ادارات مرکزی ادلا بتن که قانون مریول اجرا است. امیدوار به این هستیم که کمیسیون رسیدگی به تخلفات رسانه‌ای هر چه زودتر به وجه احسنش کارش آغاز بکند. بر بنیاد گفته‌های سرپرست وزارت اطلاعات و فرهنگ، نمایندگان وزارت امور داخله، وزارت امر به معروف و نهی از منکر، نهادهای امنیتی و اعضای اتحادیه‌های خبرنگاران، اعضای کمیسیون رسیدگی به تخطی‌های رسانه‌ای هستند.
مأموریت گروه فنی قطر در میدان هوایی کابل به پایان رسید. وزارت ترانسپورت و هوانوردی میگوید که قطر در بیش از یک سال گذشته بیشتر بخش‌های میدان هوایی کابل را بازسازی کرده است. سخنگوی وزارت امور خارجه نیز در صفحه توییترش نوشته است که قطر در بازگشایی و فعال نگه داشتن میدان هوایی کابل نقش مهم داشت و در شرایط دشوار در کنار مردم افغانستان استاد. آمنه حکیمی گزارش می‌دهد. مأموریت فنی قطر در میدان هوایی کابل به پایان رسید. گروه فنی این کشور در روز دوم سقوط نظام جمهوری به میدان هوایی کابل آمدند و روند بازسازی میدان هوایی کابل را برای از سرگیری پروازهای هواپیماها آغاز کردند. وسایل مخابره‌ای با طیارات مکمل از بین رفته بود. کنترل تاور کابل فلج بود. با کمک تکنیکاران و انجینران افغانی جمع تیم قطری با مشوره هم سیستم مخابراتی در ظرف 3 روز دوباره احیا شد. برخی از آگاهان اقتصادی به این باور هستند که برای افزایش پروازها در میدان هوایی کابل سهولت‌های بیشتر در این میدان فراهم شود. بهتر است تا مشکلات سیاسی افغانستان با سایر کشورها حل شود تا شرکت‌های مطرح بین المللی و سایر کشورها بتوانند در فضای اطمینان و اعتماد از فضا و همچنان از میادین هوایی افغانستان استفاده بکنند و باعث ازدیاد عاید از این آدرس شود. شرکت های مشترک قطری، ترکی و شرکت گاگ امارات متحده عربی برای گرفتن قرارداد میدان های هوایی کشور ماها با هم رقابت کردند و سرانجام تمامی بخش های میدان های هوایی کشور به امارات متحده عربی واگذار شد. شماری از بازنشستگان بار دیگر به خاطر پرداخت نشدن حقوقشان دست به اعتراض زدند. این بازنشستگان میگویند که از یک سال بدین سو حقوقشان را دریافت نکردند و با مشکلات فراوان اقتصادی روبرو هستند. از سوی هم ریاست خزینه تقاعد میگوید که پس از نهایی شدن طرح حقوق بازنشستگان حقوق آنان پرداخته خواهد شد. این بازنشستگان به علت به دست نیاوردن حقوقشان در چرایی زنبق کابل دست به اعتراض زدند. این بازنشستگان میگویند که با مشکلات سخت اقتصادی روبرو هستند و امارت اسلامی باید حقوقشان را بپردازد. معاشای متقاعدین دنبال از 11 ماه میگذره. ما با مشکلات فامیلی داریم و کرای خانه داریم و مریضا زیاد داریم. من که بقید خپل حقوق غواړو. دغه تقاعد چې زمونږ حق دی، دا مونږ حقوق غواړو. دا په ټولو پرد د افغانستان په ټول نفوس باندې دا تقاعد د هر چا حق دی. مونږ د چا حق ته روز نه کو، خپل حق غواړو. رئیس خزینه تقاعد میگوید که کار نهایی سازی طرح حقوق بازنشستگان ادامه دارد. داسې دی حنیفسی په مشرۍ د عمل کمیټې له لورې د طرح تایید سي، نو بیا به همدغه تایید سوي طرح او پیشنهادات کابینه ته تایید لپاره وړاندې کیږي. که چیرې اړتیا وله کابینه به یې له تایید نه وروسته امینالمین ته لیږي، او که اړتیا نه وله نو کابینه به یې تاییدوي او بیا به د همغه تایید سوي طرحې مطابق موږ د متقاعدین حقوق پرداخت کو ورته. ریاست خزینه تقاعد میگوید که برای بازنشستگان در بودیجهاش 7 میلیارد افغانی دارد که برای 50% بازنشستگان بسنده خواهد بود. مسئولان ریاست اطلاعات و فرهنگ هرات میگویند که در جریان 6 ماه بیش از 6500 گردشگر خارجی از قلعه اختیارالدین در این ولایت بازدید کردند. شماری از آگاهان مسائل فرهنگی از حکومت سرپرست میخواهند که برای جلب بیشتر گردشگران اثرهای باستانی این ولایت را به کشورهای دیگر معرفی کند. قلعه اختیارالدین از مکانهای مشهور تاریخی شهر هرات است و سالانه جهانگردان داخلی و خارجی برای دیدن از این قلعه به هرات می آیند. رئیس اطلاعات و فرهنگ هرات می گوید که گردشگری در این ولایت پس از همگیری کرونا به حالت عادی برگشته است. ما در 6 ماه نخست 6689 نفر توریست های خارجی ما در هرات میزبان بودیم که یک آمار خیره کننده است. تنها در برج حمل امسال 1226 نفر خارجی را ما در هرات گردشگر داشتیم.
باستانشناسان میگویند که قلعه اختیار الدین یا ارگ هرات نزدیک به 3000 سال قدمت تاریخی دارد و از سوی بانوی به نام شمیره ساخته شده است. در موزیمی که در این قلعه است، پس از موزیم ملی افغانستان، دومین موزیمی است که نزدیک به 3000 اثر باستانی در آن نگهداری میشوند. به 3000 نو اثر دارد. دومین موزیم در سطح افغانستان بعد از موزیم ملی افغانستان و فعلا 474 اثر به 3 سالن نمایشگاه موزیم به نمایش گذاشته شده. از این مکان گاه به حیث مخزن ابزارهای جنگی استفاده می شد و گاهی هم در آن مراسم تاج پوشی صورت می گرفت. برخی از گردشگران از مسئولان امارت اسلامی می خواهد که بر مکانهای تاریخی بیشتر توجه کند. قلعه خوب بوده، یک قلعه تاریخی بوده، واقعا خوب جای بوده برای دیدن، برای چه عکس گرفتن این چیزا. برخی از فعالان امور فرهنگی در هرات به این باور هستند که برای جلب توجه گردشگران، حکومت سرپرست باید مکانهای تاریخی را به کشورهای همسایه و منطقه معرفی کند. بازار توریسم را جلب توجه کنند. راههایی هست که کارشناسا بیان توریست ها جلب کنند به اینجا و سهولت های بسازند تا بازدید ها بیشتر صورت بگیر، از این طریق مطرح میشه. قلعه اختیار الدین هرات که به قلعه شمیران نیز مشهور است، در سال 600 هجری در حمله چنگیزخان مغول به هرات تخریب شد و در سال 670 هجری دوباره بازسازی و به قلعه اختیار الدین تغییر نام یافت. ادامه خبر 6. برنامه جهانی خوراک میگوید که 80000 تن گندم از اوکراین خریداری و به مردم افغانستان کمک خواهد شد. مسئولان این سازمان می‌افزایند که کاروان نخست این گندم از طریق بحیره سیاه به افغانستان به سوی افغانستان حرکت کرده است. در همین حال برخی از باشندگان پایتخت می‌گویند که به دلیل نبود کار نیاز به کمک نهادهای مددرسان دارند. آمنه حکیمی گزارش می‌دهد. این کودکان دو سال می شود که پدر خود را از دست دادند و در این گوشه از کابل زندگی می کنند. زرغونه مادر این چهار کودک است که می گوید در حال حاضر با چالش های فراوان اقتصادی دست و پنجه نرم می کند. بار به خدا که این بیک مکتب شام یکان تا کونه و کتله که می باشه از همسایه اونو ما می تن. این کسی بخواه کمک ما کنم می کنم. بسید زندگیم وضعیتم خراب از اگه. در همین حال برنامه جهانی خوراک میگوید که 30000 تن گندمی را که از اوکراین خریداری کردند تا ماه نوامبر به افغانستان خواهد رسید. دبلیوپی در افغانستان 80000 متریک تن گندم را از اوکراین از طریق بحیره سیاه به دست خواهد آورد. پلان طوری است که این گندم از اوکراین به ترکیه انتقال شود از طریق بحیره سیاه، در اوج آرد شود و بعدا به افغانستان انتقال پیدا میکنند. از سوی هم برخی از باشندگان کابل میگویند که در حال حاضر با چالش های فراوان اقتصادی روبرو اند و به کمک نهادهای مددرسان نیاز دارند. ملک ما مردم بسیار غریب شده و خدا کنه که ملک های دیگه کمک کنه، یک چیزی به ما مردم روان کنه. ناداری به حد رسیده که خودم باعث یک شهروندی مملکت ما اگر صبح میخورم به شب فکر میکنم. پیش از این سازمان ملل متحد گزارش داده است که 6 میلیون نفر در افغانستان به کمک فوری نیاز دارند. به این ترتیب در اینجا رسیدیم به پایان خبر 6. از شما و از همکارانم سپاسگزارم. شب روزتان خوش.